خیلی زحمت دادم واقعا، خیلی شرمنده تو واقعا. کار لبیایی بهتر بود. اگه چه کرده رو بگو. یعنی روزی که من دوربین دستم گرفتم تو منطقه عرض سلام و ادب و احترام خدمت مخاطبین عزیز کانال دورا. دوستان امیدوارم هر کجای دنیا که هستین حالتون خوب باشه و سلامت باشین. اولی عذرخواهی میکنم خدمت تک تکتون به خاطر غیبت چند روزه که نتونستم در خدمتون باشم. دوستان خیلی ازتون عذرخواهی میکنم و اینکه این مدت درگیر یه سری کارها از جمله مجوز بودم و متاسفم بابت اتفاقی که افتاد که در جریان هستین. منابع طبیعی اومد و ساخت سازایی که طی چند ماه انجام داده بودن همه را تخریب کرد و از این بابت هم خانواده بسیار چند روز ناراحت هستن و لحاظ روحی واقعا خیلی ناراحتن. هم خودم این چند روز ذهنم خیلی درگیر بود متاسفانه، ولی چند تا نکته هست که خیلی ساده و خودمونی میخوام خدمتون عرض بکنم. اولا این 3-4 سالی که در خدمتون هستیم، ما از جمله خودم، خانواده‌مون، شما را عضوی از خانواده خودمون میدونیم واقعا و ممنون بابت کامنت هایی که تو کانال گذاشتین، چه مثبت چه منفی. اینا همه نشون میده که بالاخره حساسیت دارین رو خانواده ما. حتی کامنت منفی که در مورد خودم دادین خب مشخصه که براتون مهم بوده در هر صورت. و یه سری نکات هست که لازم هست خدمتون عرض بکنم که یه سری موضوعات شفاف بشه. خدمتون عرض کنم دوستان، من میدونم ساخت و ساز غیر مجاز در طبیعت، مخصوصا با بلوک های سیمانی و مسائلی که هست که غیر بومی هستن، اینا قطعا برای طبیعت مضر هست. ولی خب از چند تا نکته از فواید کاری که بنده انجام دادم از 4 سال پیش تا الان میخوام اول یه بررسی بکنیم با هم، اصلا نظرتون هم بگین به من. خودم چیزایی که شاهدش بودم و خدمتتون عرض میکنم، بعد به یه جنبندی برسیم، بعد قضاوت بکنین که میخواید اصلا در مورد من منفی فکر کنین، مثبت فکر کنین، در مورد خانواده من آگاهانه تر بعد میتونید تصمیم بگیرید. دوستان 4 سال پیش بود که کانال دورا شروع شد. کاری ندارم، یعنی روزی که من دوربین دستم گرفتم تو منطقه، به خاطر حالا میگم صحبت کردن تو فضای مجازی، تو رسانه، کار به شدت حساس و سختی هستش. چرا؟ چون هر کسی میتونه قضاوت‌ها و برداشت‌های خودش رو داشته باشه و از این بابت برای من یه خورده سخت است که چجوری صحبت بکنم که به خیلی‌ها بر نخوره و فکر نکنن حالا من خودخواهانه میخوام صحبت کنم. نه، اصلا قصد من کردن و خودخواهی و این چیزا اصلا نیست. خب ولی تاثیرات محیط زیستی، اینا مخصوصا میگم که هم دوستان منابع طبیعی که اومدن اینجا رو تخریب کردن، نیروهای منابع طبیعی، هم اینا در جریان باشند، نیروهای دولتی که اومدن تخریب کردن، هم مردم عزیزی که رفتن و شکایت کردن، مردم منطقه خود بودن. خب من هیچ کینی بهشون ندارم، براشون آرزوی سلامتی میکنم، هر جا که هستن امیدوارم آگاه بشن و این حسادت و داستانا رو بذارن کنار و اگه قرار حرکت مثبتی انجام بشه تو منطقه، تنها و تنها راهش این که دست در دست هم بدیم، چه ملت، چه مردمی که هستیم، چه دولت، تا بتونیم تأثیری مثبت داشته باشیم. در غیر این صورت خراب کردن کار بسیار ساده‌ای است. نمونه‌اش رو می‌بینید. 4-5 ماه اینجا ما زحمت کشیدیم تا در همین حدی که بود ساختیم، ولی در عرض 10 دقیقه همه رو تخریب کردن رفت. تخریب تو هر زمینی راحت هست. دوستان تخریبچی که قابل توجهتون که رفتین شکایت کردیم و کسانی که بدون تحقیق اومدین تخریب کردین،
خب میخوام خدمتتون عرض کنم که ساختن مهمه، چه ساختن فرهنگ، چه ساختن فیزیکی و هر چیزی، ولی تقریبا راحت. و تأثیرات مثبتی که کار مستندسازی توی منطقه داشت. اولا من خودم میگم چه خانواده خودمون، چه خانواده نزدیک خودمون، چه فامیل و دوستانی که هستیم، خواهم از نظر من فرقی نمیکنه، همه یه خانواده تو این منطقه شم. قبل مستندسازی، قبل اینکه زندگی اشایری مستندسازی بشه که در جریان کانال پودرام هستیم، از ویدیو اولش تا الان دغدغه‌های من هم توش دیدین، فعالیت‌های محیط زیستی از جمله کشت بلوط، فعالیت‌های فرهنگی از جمله تدریس به دختران و زنان اشایر، فعالیت‌های هنری از جمله دعوت از هنرمندان بزرگ همین منطقه به اینجا، اینا هم در جریان بود. اینا دغدغه‌های اصلی من بودن. نخواستم فقط در کل هم موقع دغدغه‌ام پیشرفت شخصی خودم و خانواده باشه، نه، یه سری داستان دیگه هم هستن که نمیتونستم از اونها چشم پوشی کنم. به چه خاطر؟ به چند دلیل. یک، خودم تو همین منطقه تو همین شرایط بسیار سخت بزرگ شدم. مدرسه رفتنم، من از دوران اول راهنمایی تا دانشگاه که تموم کردم متاسفانه همش تو خوابگاه بودم و نتونستم اونطور که باید تو خانواده باشم. شرایط به شدت سختی داشتم. اینا همه باعث شد که من حس مسئولیت بکنم به تک تک کسانی که تو این منطقه هستن، مخصوصا دخترانی که نتونستن ادامه تحصیل بدن. نمیگم علاوه اقتصادی شاید نتونم آنچنان کمکی بکنم، ولی در حد توانم تو رسانه‌ای که دستم هست صحبت کردم که بتونم در حد توان تاثیراتی بذارم. میرم شخصا با خونه‌هاشون صحبت میکنم باشون، در حد اینکه بتونم یه کیفی کتابی تهیه کنم کارم انجام میدم. و منابع طبیعی که اومدیم چیز کردیم، اول به نظر من باید می‌اومدیم با خود من یه صحبتی میکردیم که آیا این هر کاری جنبه‌های مثبت و منفی داره. نمیگم قانونم خب باید باشه، چه تو کشور ما چه تو هر جای دنیا. اگه نباشه شاید همین ساخت‌وسازایی که من دارم انجام میدم خیلی میتونستم بی‌رویه گسترشش بدم، ولی میگم باید نظارتی باشه که مثبت و منفی با هم دیده بشه، بعد یه جمع‌بندی بشه. من خودم شخصا، حالا یه سریشو تو ویدیوها دیدین، نزدیک 2000 بلوط با خانواده، چه تو منطقه دورا، چه تو جلاله که فکر کنم 50-60 کیلومتر با اینجا فاصله داره، چه تو همین سردشت کاشتیم. مستندسازی باعث شد که دیگه خودتون شاهد هستین شغل بیزینس اصلی منطقه ما، نمیخوام را کسی سرزنش کنم، به خاطر شرایط اقتصادی همه مجبور بودیم که درختای بلوط ها قطع بکنیم، تبدیل کنیم به زغال، فراوری بشه به زغال و ببریم تو استان همجوار، اصفهان و جای دیگه بفروشیم که ضررهای جبران ناپذیری به منطقه زده بود. و الان خوشبختانه نزدیک به صفر شد این حرکت. الان منابع طبیعی نمیگم بیاد از من تشکر کنه، نه، وظیفه من هر کاری اگه میکنم، اگه کردم و اگه خواهم کرد، در واقع شخصی من وظیفه‌مه، نیاز به تشکر هیچ کم نیست، ولی وظیفه همه میدونم که دست به دست هم بدیم، چه طبیعت اینجا رو، چه فرهنگ اینجا رو، چه اقتصاد اینجا رو، دست به دست هم بدیم. نباید حسادت بکنیم و بخوایم همدیگه رو به هم ضربه بزنیم. تخریب کردن گفتم کار به شدت راحتیه. الان هم اوضاعی که پیش اومده، کامنت هایی که خوندم، میدونم خیلی تو از دست من ناراحت هستین، خیلی شاید این سهلنگاری من بوده، نه واقعا دنبال مجوز بودم، ولی فرایند گرفتن مجوز دوستان یه شبه به راحتی نیست. پیگیرش بودم، یه سری قولا دادن هی امروز فردا که هنوز بهم ندادن، ولی پیگیرش هستم و میگم تک بودی نخواستم بیام بالا که فقط خودم یا خودم بیام بالا. چندین دغدغه داشتم که همه اینا همه انرژی بر هست. تو زمینه موسیقی شما فرض کن من اگه قرار حرکتی بزنم، هنرمند ایران دعوت بکنم، من چندین سال مثلا ساز نی کار میکنم، موسیقی کار میکنم، خب این شکل گیری ارتباطات، این که مثلا استاد اسدپور رو آوردم با حالا نوازنده هایی که همراهشون بودن، هنرمندای بعدی که میخوام بیارم، جمع کردنشون، آوردنشون، ارتباطاتشون، اینا کار به شدت سخت تو زمان بری است. کسانی که کار فرهنگی کردن میدونن که چقدر سخت است دیگه. و کارهای محیط زیستی و حالا کارهای دیگه.
و میگم گلای من از منابع طبیعی اینه که باید بیاد. ببین درست یوتیوب در کشور ما غیر مجازه، خب ولی خب دیگه رسانه‌ای که فراگیر شده، ما بخوایم یا نخوایم دنیا دارن ما رو میبینه. من نمیدونم باز الان داریم یا صدا من روشن متوجه میشین یا نه. یه لحظه قطع کنم بعد اینترنت واسطش قطع کنم. عذرخواهی میکنم باد هی میاد، ما مجبوریم دوربین قطع بکنیم و این باعث میشه سر کلامم از دست من بپره. یه توضیح که اولش باد میدادم این که اصلا اومدن ما اینجا، چرا اصلا اینجا رو انتخاب کردیم، به اینجا اومدیم. محیط کارمون تو فیلم‌های قبلی که دیده باشین تو مقداری اینجا محل کارمونه و اومدیم که اینجا هم نزدیک به محیط کارمون باشیم و هم از امکانات مقداری که حالا مهمترینش برق و آب اینجا استفاده بکنیم و زندگی عشایری که حالا هست اینجا راحت‌تر بتونیم باتون هم زندگی بکنیم هم فیلم بگیریم باتون به اشتراک بذاریم. ولی خلاصه صحبت خیلی هست، نمیخوام الان وقتتون رو بگیرم. حالا تو کلیپ‌های بعدی اگه خواستین من سوالاتون رو مطرح کنیم، من توضیحاتی که لازم باشه بیشتر خدمتتون عرض میکنم. ولی متاسفانه میگم مخصوصا اتفاقی که افتاد به خاطر آمدن چهرهای سرشناس موسیقی که لطف کردن والا زحمت کشیدن، ما ازشون خواستیم اومدن اینجا. یه ده دوستان بر اثر حسادت اومدن سنگ اندازی کردن، حالا فکر کردن خبریه، در صورتی که اگه اقدام میشد حرکت شد بخاطر در راستای نشون دادن فرهنگ همین منطقه بودش دوستان و هیچ هدف دیگی نه، هدف خودم هدف چیز دیگه بود دوستان. و اینا قطعا شما باید مردم منطقه حمایت میکردن. حالا شما خودتون خیلی صحبت رو من نمیتونم انجام بدم، مخاطبین عزیز خودتون آگاه هستید، فهمیده هستین، باز نظراتتون رو به اشتراک بذارین با ما دوستان و توضیحات اگه لازم هست خدمتتون عرض کنم که در کامنت ها برای ما بنویسید که من بیشتر براتون توضیح میدم. من باز سیمانه از خانواده الان مهمون اومده برامون دوستان، حالا من صحبتم مجبورم قطع کنم الان، ولی سیمانه از خانواده عذرخواهی میکنم به خاطر شرایط سختی که پیش اومد و ما عشایر هستیم، ما مردم همین خطه از قشر زحمتکشی هستیم، نباید کم بیاریم. خونه‌های ما رو هم که ویران بکنن، مشکلات بدتر از این هم که بیاد، وظیفه داریم دست به دست هم بدیم، آباد کنیم دوباره. مشکلات سختیات جزئی از زندگیمون بودن و هستن. خیلی خیلی ممنونم از حمایت و همراهیتون. اگه حمایت و همراهی شما دوستان عزیزم نبود تا الان برنامه ما تا اینجا پیش نمیرفت و قطعا یه سر اصلی قضیه وجود شما مخاطبین عزیز نازنین هست که باعث پیشبرد اهداف ما میشه. ولی من خیلی خلاصه بگم چون الان مهمونم اومده برامون منتظرم واسه اونجا، اهدافی که من توی کانال دورا دارم و قطع از شما انتظار میره که همکاری بکنین. یک، نشان دادن مسائل فرهنگی هستش، نشان دادن موسیقی منطقه، ترویج دانش در منطقه عشایری، مخصوصا حمایت از دختران و کسانی که شرایط تحصیل رو ندارن. در حد توانم مجبورم به اونها کمک کنم، اونها رو رسانه‌ای بکنم، نشون بدم که هم دولت ببینه بهشون حمایتشون بکنه، هم خودم هم مخاطبین و همه دست به دست هم بدیم. و دیگه زندگی روزمره، زندگی عشایری که هستش اینا هستن دیگه. خیلی بیشتر از این وقتتون نمیگیرم. حالا اگه نیاز به توضیح بود باز در ویدیوی بعدی خدمتتون هستم. بازم خیلی خیلی ازتون ممنونم که وقت گرانبهاتون رو میذاریم برای تماشای ما. دوستتون داریم، زنده و پایدار باشین هر کجای دنیا که هستین. خیلی ممنون. از بیرون یه تشکر ویژه میکنم واقعا از نصرالله که خیلی مدت زحمت کشید و واقعا خسته شدن و من شخصا خیلی شرمندهشون هستم. امیدوارم که بتونم براشون جبران بکنم و کل خانواده رو، مخصوصا خود شخص نصرالله. قربونت برم. آقا ببخشید حضرات. بدرود میشناسید؟ ایباز میجا خمونه؟ این مانه؟ نه یه خدونه. سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ ماش به زای خوبی؟ نه سلام خوبی.
مزهش کسه؟ چله ایدا ما قصدش بخیم اومد مگرش بنادر دای جلا یا خواست میشه چپور مخنون میچی نه جل فتلی بدومن بنادر دروش تمام کمه چی اینجا فتلی نبی؟ نه هم بخاطر بی؟ نه خوش هرون نبود خواستم دوستان اگر مردم میشه چپور کنیم ما همون چی این گوسفندن که میگه متاسفانه اینا هم از آشناهامون هستن تو جاده داشتیم میرفتن اتفاقی تصادف شده ماشین بهش خورده و الان افتاده نمیدونیم چی کارش هم بکنیم برش بره اینه بگید بیا اوه سایزی یه ضربه خرید ها بود چیزی آقا مال هر چی فیلم میبینیش قطعا بین سر وقتش سراغ شو ببین اگه زنده واس البته سلام آدم یه ماشین زنیه بگیر ای دای حسن شباری من دیدم قطعش که خلاصه مخاطبین عزیز اتفاقی که افتاده یه توضیحاتی تا حدودی دادم خدمتون و الان اینکه بعدش کجا بریم حالا گزینه‌هایی که هست این ساختمون داخل مرغداری هست سردشت میتونیم خونه اجاره بکنیم و مزرعه دورا هستش دیگه حالا انتخاب با خانواده است یه تصمیم بگیرن یه جنبندی برسیم شما خودتون مخاطبین میگم واقعا شما هم جزء از خانواده هستین پیشنهادی راه حلی بزن تو میرسه بگین بازم عذرخواهی میکنم اگه صحبتام به کسی برخورد یه وقت و این که گفتم یه عده دوستان رفتن شکایت کردن از ما به خاطر این مسائل و نمیدونم حسادت بشه اسمش رو گذاشت چی گذاشت عده کمی بودن اکثر مردم منطقه اشایر مردم سرفراز و غیور و مردم بزرگی هستن ولی خود دیگه همه جای دنیا از اینجا بگیر تا حالا هر جا کره زمین آدمای خوب هست آدم بد هست آدمای خوشقلب هست آدمای حسود هست که هیچی دیگه بیشتر وارد این بحث نمیشم خودتون متوجه هستین ولی انتظار دارم ازتون واقعا که حمایت بکنید کانالا به چه خاطر واقعا نه به خاطر شخص خودم واقعا میگم چون دغدغه‌مند خیلی چیزا هستم که نمیگم بازم بخوام خودخوانه بگم این کارا فقط کار منه نه به خاطر آموزه هایی که من تو دانشگاه هنر داشتم چون من تحصیلاتم دانشگاه هنر بودم موسیقی محلی ها تخصصی کار کردم چند تا هنر رو کار کردم که به واسطه اونا میتونم یه سری کارا بکنم اگه حمایت بکنین میتونم یه سری تاثیرات مثبت بذارم تو منطقه بازم میگم یه وقتی حمل بر خودستایی نباشه حرفای من خاک پای همتون هستم ولی خب چه اگه تصویری تونستم بگیرم اینا آموزهایی بود که اساتید دانشگاه هنر از اونجا گام به گام تمام چیزا رو مستندسازی عکاسی فلان اینا رو اونجا من آموختم و اینجا در خدمتتون چیز کردیم داریم میذاریم چه تو بحث موسیقیش باشه حالا اگه صحبتی میشه اگه هنرمند دعوت میشه اگه قطعه خودم مینوازم اینا باز همه مدیون اساتید هنرمندا هستن و هر جا هستن دستشون رو واقعا میبوسم و صحبت خیلی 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 زیاد هست تو این ویدیو خیلی وقتونا نمیگیرم ولی یه سری بازم چون دغدغه من هست این میاد تو ذهنم یه سری آداب و فرهنگ‌ها هستن مخصوصا موسیقی اصیل این منطقه که داره به دست فراموشی سپرده میشه وظیفه منی هست که تو زمینه هنر تحصیل کردم که اونو بتونم بیشتر به دنیا نشون بدم امیدوارم به کمک شما مخاطبین که جز خانواده ما هستین روزی بیاد که موسیقی لوری در تک تک خونه‌های شما در همه خونه‌های دنیا پخش بشه و با این موسیقی زیبا آشنا بشید و ختم کلامی که هر کار مثبتی انجام دادم سختی‌های خودشو داره اینم از خلاصه سختی کار ما و زندگی ما و دیگه حالا قضاوت با خودتون خیلی خیلی دوستون دارم بیشتر از این وقتو نمیگیرم و یک تشکرم تشکر الله دوی دا یکی ازت شما خیلی شرمندتم قربونت یه تشکر خیلی خیلی بیشتر من نصر
نه ولی خیلی زحمت دام واقعا، خیلی شرمنده تو واقعا. ان شاء الله بتونم زبرم کنم. خب همت برم قربون دست در نکنی. کامرا مناوتبی قابلت گم در نکنی. همه ها میرم مناوتبی دست صحبتی دورین خطو هرچی بازم شرمنده تونم ولی دوریم تلاش کنیم. هی در واقع من دیگه تون قضاوت مکنین خواهشان اوتور منفی هم فکر کنیم واقعا نیستم و خلاص حالا صحبت خیلی زیاده. فعلا خداحافظ. حالا برین سی ناس رو که روی بچه خود از او برین شهری خود خرید چیزی خود انجام دین تا باز یه برنامه رو ببینیم چی کنیم. قربون همه تو خداحافظ. میرم من آوتبی یه سر کوله دارم تمام. ریل دورگونه. میرم من آوتبی ساعت درونی باشه. Friva, قربونت. تو خسته نیبه رانده؟ آخ تو چقدر عشق رانده ای دوری عباس قربونت. بیا بالا. سلام علیکم. سلام شالی. اصلا خوبی؟ قربونت. سلامت. یه بزی از راه معمولی ماشی زای بیزرش. ده وقتی ما گنین شاگیم نه دنونی. نه هنینی ما سیکو ای بود نه خبر نه ای باز یا این فتلیه یا این از بخیرینش پیش بی نخ این با این چی نما بکشیم بخیر گفت پیش این هرچه ثابت تو پیش بی تایت نمیشه. بابا. اون بستری بای، اون بستری بای. بس من نمیستم یه. خب فتلی هم اومد تا نریم باز این فتلی ها نه ولی اعتماد زیاد مال فتلی بود چون هونش همون دومنه نه فتح دیگه هفت کشیم خیلی چه ثابت و پیچید. مشکل آخشان که رنگ زده بود همه جاشه رنگ زده. من بوجه خونه رنگ زده. سلام علیکم الله حسنا خوبی سلامتی استوری. سلام چرا الو. بعد از راه این حالت ندارم نکنه. بعد از راه زلا بیار تا بعد از چی بعد از اون گوشه نداره. اما ماشینری بیاری نه. خاطر کو بزرگ دیو و دوال قشای او اون رسید بسویده نوشتی تو. زیدیو؟ ای بود زویه ای بود زویه امیلیو راستی بازی که میرو به همه یه مره تمام مره یک دیدی کار آن تکی تا آی بسته بازاری زیدی. آلی سین آلی اینه؟ عالی سن خود دیر یا عالی سن دیر جو. بس نیتره اینی مانیو. انشالله اینه خش آمده. همیشه تازه سیده. اون شیزه چی با اینه؟ این خش آمده. کش آمده یا پازویی نه شیر داشته. خب این تو ببیت خب. یا راستی گفتم که با این هرچی بگو
قیمت چه خواهی خش خواه باز بیارم سیش هر چی خواه که با ما در خدمت میگیم ما قابلت نادیده یکی 8500 مزاش یه بزی بیاد یا 8500 نه جری نه صدایی نه سری نه خودت بوی بخیلی یا نه بوی کتابی چش علی آقا بیا بپای ما چش یه زن یک بزن خب یه ببینید رنگی ما الفیه و رنگ سوز و رنگ دار یه سوز خالی خب سو تینا یه ماشی بریم بیا دادا بریم کن منظور زی همین بعد وقتی که کوزش بزنه نه ما خو همون دو ما خو دوربین و دوار بسو چه خب. بوزل او تا چه خب من زارین نبی نبی آخه نه این بوز گل متى ای بوزل گل امیرو به بابا، یه بابا، فوشیده همون با زد دازده اومد ها ما خو میدونم شونه اونو بعدا نه. قلبی قشو این کنه بوز نه این قلگله که می داره اصلی چه بریه؟ چه بریه؟ نصر زاویه این اشه زاویه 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 این خودی شاقی چی؟ آشا یا خواهی کاشتی خوبو این میمانه درست خمونه بیا ما چی داری؟ اینه وی وزی چی بگو نیست آخری زاویه این های مثلا زویده بخدا این بذار یه جای مدی بخدا یا یک فتلی دیرم یا یک نزیم دیرم همون یک نزیم نه نرخمون ایبوز ایبوز یک قلگون دار پاش ها دیگون دار شیر دار یا ما خدا این خشامه رنگ ما پیشتش ما رنگ خمو سوز الفی یه سوزه دوباره من بس خریده کنه چی یا اینا شیبه کو مالی خوبیا برای من بزرگ خشامه راستی بکی نه مسلمون میشی که بون نکنه میشه سایه چه دپوس ده اینا چه شاخی رنگه فایدو دیدی یکی بیا بروشا یو این چند ماه جلوتر این رنج زدی نویزی یه تازه ایشه یه پاشی ماهی ایشه بیا مسترتا شما کر خلاوش نرزا از این صار کلی چی ایریا جانو ایریا ویا الله بابا بطوره امانی خبره بریم یه خود لباس اساس مدرسه بشناسی بچه کارتی داری؟ بینندگان عزیز خسته نبود دوستانی که دیدم که ماشین زیزرش ما همین سشه بودیم و خوردیم باید داریم پشت کاری بشیم بشیم در آوردیم و زنگ زدیم اطراف همسایلمون همه جا خبر شدیم اومنی رو بالاخره صاحب دی رو و صاحبش هم صدقه داشت هم جریان بسیم که ماشین زیزرش ضربه مغزیه بودیم از ناحیه کمر رو سر همه جا بسته ماسید یا خدا راشون صاحبش هم پیدا بودیم و برمیش بودیم در کانیاری دای سوال اضافه او حداقل ترس آرژباس یه شکلی جلو بیا دا بیا ده باستشه چه تا پیش اومدی کارت یارانه ها
یاری ما دینامو شروم روسیه نامه ما مدینه چیف من ایرام ایویدی خوب زنی زنی یواش را همون بخون برنده خودت الان الان بو شای ماموس ماش برسیم چه خیر برای سی روز نرادیوم خدایش صاحب جوشومه بری داغونم چه تا فرصه درودم کوی دق ایجاس بیست صحاب بیچیفینو نبی برات بردم خان جاش وارتش روحان نسش من رأي همه آنش نمه نه آنش آنها نشده که ما تو اما سال خوی ها یا مبارک اصلا چی دست درد دوما شبيتيان ايش Esa le voy que ne. دیارم بالله باشه ثم قرمز في البيرة ما وصار خارج جزء تاعي فقال اشاره قاتل اشاره درا اما صوت ما زاد باش من بعد ها كيف درندو يا درين حاسه هاچی فلم داره يا تمام ماشي باید زاد باش من کارت دادم تو آبرا بیام داي بسونه سالو كلاش وشيفه ما دومه بدبختم بتا چی منو مشتاش حالا یه چه ساعت پایینی اونه که دست هم بچه ایستونه اینه دیگه ساعت فعلا بریم بگردیم ما صار قبول بریم سلامتی سلام خوبی سلامتی سلامتی یا لا خاله خوبو کجا دوه کجا هستی شام نسیم آقا ما تا من هیچ هم نست نه ما گشتیم خودینا رفتیم با پارک شد زندگی ها شدیم شاید زندگی نشه یکی چه بسیاریم شما؟ کلم دفتر رو چی پیدا کردیم؟ پرسیزوها جایی به خیابونینو یا دکونی رو پاسات انجانه اگه خیطاب ریمون یه سریعش بزنیم ریمون چطور؟ یه زاوردارشو بهترین چه بیجن داریم نخیتیم
بیا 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 ریزه بابا ریزه بابا بیا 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 مش تاسو تا سربرگون بیان ده؟ خط چه؟ ساده هزینه نه صندلی چی نه براتون گفتم من ساده میخوام بنویسم نه این خودی نواشی نقاشی نامسی اون نقاشی نیست اون صفحه روش نقاشی نقاشی رو تا نامسی اون صفحه روش رو تو بیه چه خط بیه نقاشی رو بده تا هر دوش خط بده درست این ساین نامسی این نواشی این نواشی نه این نقاشی نیست درست به اضافه 55 به اضافه 55 راست تا نقاشی عردوشی بس تا نقاشی من های 55 به اضافه یه 70 60 یکی سیاوش نمیخواد یعنی تیم خواست سیاوش سیاشه بهمش قرمز بهمش آموز سیکو قرمز سیاسه سیاشه همه قرمز برای من تو بید؟ یا سیاوش کن سیاه مسوسی رنجی بسوسی نه همین چی همین رنجه بخواه سید برداره بتا سید برداره سید بهتر با سید رو نه بتا سید برداره یه خوشش داره خواه روی کل و سی بیایی روی تا چی کتابه نبودی شاه مجنه که مفنده مرد پویزم تا باسرده؟ پویزم تکو؟ این باز جو پویه نه نجا پولیم این انسان ها بسیدم دارم باز شد این چی کار که باید شد خب چه خیلی؟ داده اینه نیجا بود؟ ستا دادم شما 14 تا شتابه اینجا مو ستا هرده 16 یه ستا خودو چی فقی میخواستم من؟ دایم من برگشت چند تا دانش آموزه؟ بله او ستا خوابگاهیه رنگ آموزه شد دو تا خواب خوابگوی هست من یا درشون میخواه ستا خوابگاه نه دو تا کش کیلو؟ مرز مت رنجی خیلی بکره مرزی خواستم نیخو کلاس هفتم رنجی خواه مدالی خان؟ یه جنسی کلاس هفته میگه میخوایی مدال لاجپشتی خان؟ یا آسیای خان؟ یا علی خان؟ نه مداد داره مدال داره؟ دفتر چند تای خان؟ فلان رو بیا فعلا باکون چند تای خان؟ رنج سه نداری؟ نه این اون رنج سه هست سیایی اینو لاجپشتیه؟ این فکتیسن فکتیس بهترین مارچ لاجپشتی اینو؟ دفتر چی یادداشت؟ لاجپشتی شلمه؟
تراش نیست. تراش بیش نمونه تراش دارم. چی میشه؟ تراش مخزندار دارم. اینا مخزنداره. اینا مرنچه. اینا باز. اینا هست. نمیتونه دایی اینا باز میشه. تراش باز میشه. خدا شکر. ده چی خواه؟ زامه دادی خواه؟ ها دار چند تای خواه؟ این سگا میجبان من رفتن میخوام. خوی شهید زامه دادی انتخاب کن؟ نه مثل چی دست؟ این مورد علاقه کنه برگو سگا علاقه کنه سگا میجبانه من دفتر میخوام. دفتر سجان جوانی دیم داد قرآن بگیم داداش باشیم صاحب خودکاری دان نه چپ دان بود بدوری آه خب سه تاش بیاسته تا 380 دو تا چی بودم؟ مداد باشه این چی بده خواهد الان چی بگو فیلم باقی؟ پنجره بزن ایگو کراش اردو چی پنجره زید کاغذ شراف کن 70 تا میلیارد کراش شراف بزن Massa, deixa eu ver. Rende ainda bom. Tiraste bom. Tiraste bom. اینو ایدای همه چی لرزون اینو ایدای سگه ایدای بود آخرش دا این نیست بیت الان سگ الان چه 105 تا سی تا نه به اضافه این اگه بود آخرش 50 به اضافه اینه بود 20 تاش 105 تا Ya eminim. به اضافه نه بود Ele bizarro bir sarı. الو اینم بود آخرش به اضافه ده چی کنه؟ ها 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 Ya sonra. زنگ نزد زنگ نزد نمیخوام زنگ نزد زنگ نزد من اصفهان زنگ نزد زنگ نزد اصفهان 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 بابا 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 چی خوش بزن نه که خود دست مک یواش که دست بخونی که دست بخونی که دست بخونی میخوام مشغول بشیم مدینه ساعت اول نزو پاس کارا نبیایی بهتر بود اگه چه کرده رو بگو بچه بخون Ela harda da tsada. یه چی میخواه چی میخواه Çi xaçlarda olsun aziz. Tsada, tsada. امین واسه Yo, çi xay, yo. Erişa çi xay? لا بتاع قشنگ لا اینه خیلی نه یه قشنگ میگوس لا بعد لا لا نه ریش دار شوف خود درس تو فیل قشنگ چوب غزل شیر
من کوه شیخا و فشار نمیفروشی؟ الهیو الهیو ایخه نه سر که نه ماشین نداشتی بیا بجا برزیم الهی یه نخه عباس چی تکر کویت بیامن؟ نه ایخه بهتر مرد این ماشین نجاست این ماشین خوردیم بزنش خواهندش ماتی دخل زنه داده چی خیلی تو؟ زنه چی خواهی زنه؟ نه همه جواب نه هرچی اروسه چی خیلی قومه زاویه برداشتن چیه؟ قومه یا با قومه خواه قومه اما داره داره یا میخوام؟ نه داره یه ویزیتی باقشو بده نقاله اصلی ریاضیشو برداشتن به اونجا گفتم نه خواستیشون این خواهن نیم دایره خانه آه ورده بیاستشون زیر قیچیه زیر قیچیه زرا هم نوش داره خب هم پاکن داره هم 4 نونه خدشش داره آبیان شدنم بیاش میتونه ایزی خبره چه لازم من خواستید نه ماشین سواری یا بیو چی خواهی؟ من خیلی برداشتی نه بتا مزقش استفاده بیشان شابستونه اینو قشنگ خیلی زیاد اینو برو یه پو هم الهی دو همین لیسانسش زران فرزند ساده نمردیم و بالاخره واسه دانش آموزان برسیم وای این کتاب رو جو میگو سلام علیزم یه اضافه 240 بیایی نه بزاده یه سیکشی چی؟ کارزرهای مولا یه سیکشی نه ماما اتفاق وردش حسن زورای چیزی مدرسه دادن آیا کمک رو بشانی یا کمک شما ایمانی؟ بیا ماما بیا این لای در نکنه یکی که 10 سال قصه لا دادم ما این نخی کوبا یه دقیقه اینو باز آتر داره اینو باز دیوار فکریه به اضافه سه تونه دست بر یه خودکارم 15 تونه ده چی خواهم؟ برچست شان نده برچست این 200 تا برچست اون نده ممکنه نه چرخ اون نه اون چرخ دونه نه چی بس اینا اوسان کارتا که من تو هرچی بکنم این چرخ دونه چند بسه؟ 3 ارزونه میدن پورای دینا انا بیرون یار شاپا به اضافه سیدنه ده چی خواهم؟ لا ده چی تمام؟ من هم زاهری یه چیز داشت منش گفتم بسوسش تمام؟ باز تایید تازه نه نه اینو میام ظاهر اینو اتفاقا اینو اورجیناله نشکنه 10 بار گوش بزن گایش یه بار پیجل کنم بده همونه بیا چندی؟ اینو جیرونه اینو خیلی ارزونه اینو خیلی ارزونه اینو نازنین سر افکار بعد 10 بار بزنش رو زمین اینو خیلی زیاد زنم اربا؟ نه برداشت باشه بیرون اومد کن سر مارن بیا کوتاه نمیخوام این دقیقه
تمام؟ ليش رياضتنا رفتن چقدر من خود كان امام الزمان ست عقلتي تسنن دلوقتي نوزع ساعتي دالي باشه تا ساعت رای چه داست بلبله بله کسی که شما را ادینه بسید نه بعد پنج شماره شماره سی شده چون چه خود ساقی تا سیسته شده تا سیسته شده واسه ایوان ارنا خوبی تو بانه چهارشنبه میرم بابا یه زیره بیستی تو بیو من همین Ona sussa chamava. Você mudou a viu? A mudar? Foi. Vai lá. نه ما یه کار داریم اون سه خیابون بریم انجام بدیم باشه خداحافظ سلام سلام آش تا برای از این واسطی است تو دوباره داخل Gördün sapı. Sete yuvarla. Suyu değken diyor. Sete yuvarla. Değken araya. Bir tez yol var. Sevdiğim. Sete yuvarla. Bakar. دست در میکنه
سعی ندارم. خدمت متشکرم. نیست سگاره چشم نه برای میگه. من باز از یه 580 ساده. Mesajı da aşağı koy. خب یه دقیقه اینو بگوش تا برم او پیچیش سیل بیارم شانسی بیا. او به اندازه هستیش الان پیچیشو بیارم و همین بیارم پیچی بیارم زید برای پیچ باز بس کنی یا زاده اندازه همینه هم سیو چه دارم داریم یا اگه با این فرم میخوام پیچی ها اینا بیارم پیچی سیدشی باشه خیلی اصلا یه چی بهتر بینش تو سیدو تا بالا فرقه شو حالا بهتر شده یا خانم بهتر یه چی بهتر با بیا حالا هر برای خوب باز برشو گیچی بید سگاه یک کسی باشید آفرین دقیقا تا دیدو جو بسی شیره این دیگه من کافین تا بید تو بید دو دادم کفته مکنو اینو نه لا ساکت دارم در خود بشنو نه همه الان بتاری بزنم نه نه واسه من کرمیال 31 داره؟ نه 33 سوچا دست در نکن وای من این زن درمیدم وای من آینه بفرمایید با نوشتم این حساب یه دیگه 940 تومن یعنی کوچولو کاشوته هم 640 تومن دیگه هم 740 110 اصلا تانگی و 230 آب تقاضا می‌زنید تا شما سایز کوچیکه یا رنگ گرم
چون مشتری اون درچه بله عجب خوب شما تا چند هزاری بود شده؟ 5000 دقیق توی اول همون ساعتی که اول قفصه نبود 5000 جذبش الان حالیا بابا الان يكون روغانا بس داخلش چی داخلش بود؟ نه يكون بس داخلش داخل چی؟ روغانا بس داخلش هم بکنه داخلش من خودم یه داروغانی نداشتی که میشه نش داخل کانسل باشی بزرگ سارا قاسم طبیعی بعد ساعت دمو مخواد یادایتن امانو نشان چه بریم چند تا پس ماشی؟ میتونم یه چند تا بریم پس ماشی تا سایق بیا تا همین الان برم تا سایق بیاییم یک دو بسیار شبیه این هزلانی بیلم این بچگی الان سه قیافهش که پوشی شبیه بیلم مدرم بریم سایق کنه درم بریم نه چند شدی
نه بجرین کامون جام بالا این دست ما داریم بلیمت ناس تی ساندی که بچه بالا تنی بودی کبرا اینو نه چیز تمام چیز بود تو باشه نه پشت بکن نه کبراش دستی چیزی یا بریم بشینی اینو بجی کبرا بیا بشی برام بخوری بریم سیگارش فکر اگی Leute, vamos ver. Brother, iş miydi o? سلام حالت چطوره؟ خوبی؟ سلامتی؟ چطوری؟ خوبی؟ طور ما بیا ممنون طور ما بریم دست لندگی یه میشه گام بده که ما پیشم دا خوبی دوره بودم خوبی؟ نایی ما گیر مداریش ما چکی سر صبح خیلی خوبی؟ سلامتی؟ بیا کبرا بیا زامو اسو بیا میشه دنات خیلی دا خوبی نصر سر دست روان شکلی چیشه از هم بیه درواز کردن بزن مادر بی اه بخوام مادر روی بسم الله الرحمن الرحیم یه چی مشکلی داره من قسم بارم توری بود آرمانی با سیب پیاز داره هوا سی پیاز دو جوان جونو سیب پیاز داره آرمان دست سیب شنگاری دستی میاره غیر اینو یعنی خیلی وقت او داشت خرابه نظرم آقا نه سیلی زیاد نتریفیم همین چند خانه بون تا بعد پیاز سر بسونه ما سفید زرد سفید روب گوزه داشتیم روب گوزه بابا آدم بابا ایگه یه بحث نمیشم بیا من نه ماشین اول نمیشه دیگه ما ماشین Doğru. İyi gidiyor. İyi gidiyor. Arşavas bezdirdim. Uzaklık mı dilek yok.
ممكن يفهم معاهم شاف جاورنون شاف سلامتی؟ یا خوبی هیوا سلام خوبی؟ خوش ببای؟ خوش شمایی بوی اساسا لکیدن برون توی نازی چی سری؟ حالا مارکه مارکه نظام خوبی؟ اتزای؟ سلامتی خوبی با خوبی؟ اتزای؟ راحت کجو نه نشونم یه با مارک تو بوه کتابت تو چیفت تو دفتر آقا یه دوزه سرم کنه یه دوزه سرم نه دوزه نه مشکل کنه ببین سلامتی خود من چی فارش عباس من چی فارش یه چی فارش بیو چی فارسی؟ ساحل دریای نتوان با چیز نمی‌دونم این تو گلی خواهد پاکی تا ناسا خواهد سنید کل کنید سنکو گو مش بینه دوزه بیسه تا بخیره نه خوبی؟ کجا عباسه؟ من رنجی نمی‌سری همه زرا خب نه و همین این سری یه رنگ شاد شد سو شادش هست چه مردم قشنگه همه آنی آن سته بخیره نیموش سریع حسینی روی سایی را خرابی یه خواهد سازی پاکی تا باید نون بخیره ناسا کاسر در یه سینی و یه آشپالی بیام تو تایی نکن مثلا اینجا خطونه یار دیگه نه قشنگه شاهین سه شاینی یه ضروبه تا اینه ضروب بزنم بیرام جای یه بار مصرف یه صفحه یه بار مصرفی بیام ببوشم نه بش نه بشم شاهین جای اینجا پاکی صفحه یه بار مصرف صفحه بار مصرف اصلا صفحه ندید هست خبر عباس قشنگ حرف زد تا نظر من خوزه استاد میشه یه سینی بس همین سینی برو نه بشیر بشیر کلی زنش ازم کلی نباب چون قشنگ بیازم نه ببیتم خیلی اصلا یه نره نه همون سم خیابون را سارا تا یک شو بتا و اولمک مدکن عزیز خیلی خوبی جارش گو ولی الان دست من نردم ایره بومون کلبه همیشه شما میگه هر رو باشه دیا نه خطار ایره ببری او رو ببری دون بردم شو ایره ای مرجع کنه باش سینی آش تا دو ساعت تا سر داشت نه شو یا باید خواهد نون پنیر باید خواهد سازم شتا بخیریم ساعت سوزی کار کن شاهین جو خواهد کن نبا خود برگردی ایدن نه یا نکن بچه دو سازی دیم ایره پنچیدی ایره سازی دیم دن مچه یا خواهم چرا خرد بوره پا یا میگم غیره یه درده یه دست زاد کنم باش بگم نه در میکنم آره اینو بیا داره یا زرنج دونه ست کاسته بیشه میکنه جو دیگه ثانی بیا میگه یه کیلو سازی دارم رد کیلو سازی دارم دو دست بی واسه کیلو خورده سری برای چیره قیمت چه پرسی مثلا
کیلو خوسی پید کیلو بچاسی بیاد کیلو کشی من گفتم 2 کیلو بگو بس نظر از چند تا فرق دارن دار هدف با هدفشن هر رنجشون فرق کنه نه ماری چه دوین عزیزم ماری تو دای ماری باز ایراد سالون باز به اول جلاس اولی خدا سیاستش من خراب شد شب نمی مغز ناشتاش آره چند دفتر دار مرجع نه کنده ده کبرا پسونه سایه مرجع چند دفتر دار نه نه من بگم محبوبه محبوبه شب دار محبوبه خمو چند تا اینجا چند تا دفتر یه نقاشی این نه 2 تا خط یکی اینو 2 تا خط یه نقاشی همون نقاشی نه بابا اون هم سر بده سر ساعت باش نشه فرق خواهیم پسونه چه نیستی برای من ماشین اور کنه یا چه آخه کنه باش کن شده شاشی ما بزه درمونی ما بزنه درمون همه گوش عجبه یه جوانی مثل برون یه پلاستیکی اردم بسن سه ساره کو حتی سایر دوی کلاسی بوده بامز همون سال ناشه آرام بگیرد باش مگه ترس عباس گفت ترس بعد یک تابت همه وای پانتون درست پانتون درست نشتاب کنیم نمکنید سایق داره یه چه خود تابینه سایق تا اسمتون هم سرش بنویسه قدر دیده گونه من دست باسی چه شیمپول فقط اینه چند رنگ مکمل خوب خیلی قشنگی نیست با خوش نویس نه با خوش نویس بهتره جواب یه بزن اول باز من استیلان نشتی؟ کاش دوری ما علامت داریم که همه دیگه ناخنه نه عباس زیاد هست شما من راستی گفت بس کل انسان فرانسه ده من ارسل مين ارسل او کوره او معنا ابا ایشا یک کار کنید صادق یه ذره شابرین و باته های صافنه بویرو دست همون صافنه بو اینجا مدینه واسه با یه چیزی نمیشه دستمون بیا ماهی چی خواهی؟ یه خودکاریه نه یه خودکاری برش نه مداد بیستنیم بخور صافنه پاک رو بو خیلی میام خیلی کسی نته مرزه بیاریم که مرزه خیلی خارجی نه مرزیه بپوین تا ایسا قیچی خالصی داره هم داره قیچی خالصی یه تا نشافین یه تا نشافین قیچی بیامرزه ایگان ها نکنگاهی افراد ترکی صادق گفته آبیر خیلی نشافین خیلی پنیر درو بردیم؟ بی بال بی خیلی بال شابرین ناشکر پنیر جان نه بتا سرده بود ده هم چی چی ساس کوساک
آرش بس زن کنی برو. یکی به این آرش سیاسی. لشکری بالا رته شاخه نده. بشوم جاسازی هم میتونیم بنشیدم. بشما بابا. باشقا ولی بیا. نه وقتی بنری. صاحب. تختوی. بیا با نوری بیا. ساحلو. بتم بغلش نو بس. بابا ست. هی بوشی کنی بابا. نه اینو خوش کو بیرون. بیاش. Abbas Aras. İnşallah ne tahzani ne hanti. Bir tane mesela ki ayı da kapsız benim. Rıfle kesilin ne bu kadar? Geç. Ne? Kaçı? Pişirme birino. بیا. بیا غذا بخوریم. دایی؟ Balık gözülü. ها؟ Kaçı? دایی. Pişi. Yoksa içer mi? Maşıma دایی. Günah. بیا پیش. بیا Sahip. بیا سه فلش کن. بیا. İga tute. بسم الله.